من از آمدنم پروردگار را سپاسگزاری می کنم که توفیق حضور یافتم تا این کلمات زیبا را بشنوم، کلماتی که کلام رسول پروردگار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود. همش صحبت از صلح و مهربانی و محبت و عشق و صفا و صمیمیت. آیا صلحی در غیر اسلام سراغ داریم به اون وسعت و عظمت؟ آیا محبت و صفا و صمیمیتی در غیر اسلام سراغ داریم؟ آیا یک رنگی و یک دلی که در اسلام دین مبین اسلام ما هست در جای دیگر سراغ داریم؟ اگر بگوییم مسیحیت هم دین خداست، انجیل هم کتاب خداست، اما در اروپا و در آمریکا و در غرب اونهایی که مدعی حقوق بشرن، 2 نفر مسیحی هستند، یکی با رنگ سفید یکی با رنگ سیاه، حتی در کلیسا هم جداشون میکنن. اما اسلام به دل می نگرد. معیار سنجش در اسلام عمل است، عمل خوب و مفید است. هر کس که عملش پاکتر و خوبتر و مفیدتر و به تقوا نزدیکتر باشد، اون محبوب دل هاست، اون عزیز و نور چشم است، حالا هر رنگ و لباسی که داشته باشد. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. اگر معیار سنجش در اسلام مال بود، فقرا چه کار میکردن؟ باید از الله محروم بودن. اگر به جای ان اکرمکم عند الله اتقاکم اغناکم میگفت، اجملکم میگفت، اقواکم میگفت، فقیر نمیتونست الله داشته باشد، ضعیف نمیتونست، سیاه و زشت نمیتونست. هر کسی به اسلام رو آور، سفید و سیاه، فقیر و تاجر باشد، اون را سرور و آقا کرد. حالا ابوبکر قرشی باشد یا سلمان فارسی باشد یا ابو هریری باشد که از مهاجرین فقیری بود که جزو اهل صفه بود، یا صهیب باشد یا بلال حبشی باشد، همشون سرور و آقا هستند و رضی الله عن الجمیع. ابو بکر سیدنا اعتق بلالا سیدنا. سبحان الله. حضرت ابو بکر رضی الله عنه سید ماست و آقای ماست. بلال حبشی که اون هم سید و آقای ماست خرید و آزاد کرد. هر دوتا سید شدن، هر دوتا آقا شدن. چقدر جامعه انسانی و اسلامی نیاز به امنیت دارد و نیاز به آرامش دارد. عواملی که میتوانند امنیت و آرامش را
به جامعه انسانی و اسلامی هدیه بکنن چه کسانی هستند؟ غیر از علمای ربانی، غیر از طلاب ربانی، غیر از تجار ربانی، غیر از دولتمردان ربانی، غیر از متخصصین ربانی، غیر از مادران موفق و متدینی که فرزندانی را اهدا بکنند به امت اسلامی که اونها سبب آرامش جامعه بشوند. خداوند در آیه از قرآن می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فلیعبدوا رب هذا البیت الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. خداوند در این سوره دو منت بر انسانها میگذارد. یکی این که اونها را از گرسنگی نجات داد، اطعام داد. دوم این که اونها را از ناامنی و پریشانی و اضطراب و ترس و وحشت نجات داد. گرسنگی را تبدیل به سیری کرد و خوف و تبدیل به امن کرد. ولی قبلش میگه فلیعبدوا رب هذا البیت، پرستش کنید رب این بیت، کعبه معظمه، که پرستش شما صاحب این خانه شما را به امنیت میرساند و گرسنگی و خوف شما را برطرف میکند. خوب دقت بکنید، در این آیه اول گفته گرسنگی، بعد گفته امنیت. انسان گرسنه امنیت ندارد. انسان گرسنه امنیت را از جامعه میگیرد. کاد الفقر ان یکون کفرا، نزدیک است که فقر تبدیل به کفر شود. برادرای بزرگوار و محترم و خواهرای بزرگوار و محترم، پس گرسنگی نه تنها گرسنگی شکم، بلکه گرسنگی روح و روان، بلکه گرسنگی فکر، بلکه گرسنگی جسم، همه این گرسنگی ها سبب می شود که ناامنی در جامعه پیاده بشود. اگر جهل در جامعه حکم فرما باشد، جهل یک گرسنگی است. گرسنگی و تهی بودن مغز از علم هست. مغزی که در اون علم نیست غذای خود را ندارد، در نتیجه گرسنه می شود و دست به هر کاری می زند کسی که جاهل هست. گرسنگی روح بی تقوایی است. تقواست. روح هر انسانی، قالب هر انسانی خداوند با تقوا پایه‌ریزی کرده. معصیت در بدن انسان نمی گنجد و اگر معصیت وارد شد انسان رو به زمین می زند، سیستم انسان رو مختل می کند. هر معصیتی که باشد، کوچک یا بزرگ، روح و روان انسان را خسته می کند. ما تا 20 سال پیش این همه کتاب روانشناسی نداشتیم. الان هر نمایشگاهی که برگزار می شود، همه کتاب‌های روانشناسی، بهترین چیزی که روان انسان را معالجه می کند کلام رب العالمین است. این آیه‌ای که در مقابل همه شما در این پارچه نقش بسته، الا به ذکر الله تطمئن القلوب، روان انسان یعنی دل انسان، و جز با یاد خدا که قرآن باشد روان انسان درست نمی شود.
نیاز به کتاب روانشناسی نیست. اونقدر معصیت و فاصله گرفتن از الله رب العزت و الجلال پریشانی و اضطراب و ناامنی پیاده کرده در جامعه بشری که اگر یک کتاب روانشناسی دیدن راهکار داره میده تو هوا میزنن، با پول هنگفت دارن میخرن، بازم روانشون خسته میشه چون کلام بشر است. در صدر اسلام کسی از جنگ اعصاب رنج نمی برد. در صدر اسلام کسی با ایست قلبی و مغزی از دنیا نرفته. اگر کسی در صدر اسلام کشته شده در جهاد کشته شده. صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم اشباع شده بود روانشان، در نتیجه آرامش پیدا کردن. چقدر ما امروز جنگ اعصاب بر ما مسلط شده. بچه 5 ساله به دکتر مراجعه میکنه میگه روانش خسته است، ناراحتی اعصاب دارد، چون پدر و مادرش ناراحتی اعصاب دارد، چون گرسنگی روانش را سیر نکرده، در نتیجه ناامنی ایجاد کرده برای او. تنها گرسنگی شکم نیست، گرسنگی مغز انسان باید اشباع بشه با مطالعه مفید. چه کتابی مفیدتر بعد از قرآن غیر از صحیح بخاری؟ ولی مهم این است که چطوری میخوانیم. آمارهای زیادی داده شد. در کشور پاکستان سالانه دیشب اعلام کرد حضرت مولانا عزیز الرحمن اگر اشتباه نکنم حفظه الله، سالانه 40,000 حافظ قرآن هدیه میشه به جامعه اسلامی. یک چیزی گفت تو سن و سالشان که حفظ قرآن حتی در آخر زمان سن حفظ قرآن به 6 و 7 رسیده، 6 ساله و 7 ساله و 5 ساله. واقعا آدم خوشحال میکنه اگه ذره ایمان داشته باشید که ببینیم بچه هامون سن حفظ قرآن به 6 و 7 رسیده، سن نماز خوندن به 6 و 7 رسیده، سن حج عمره به 15 رسیده. جوانان الان دنبال ثبت نام برای دل و دیده تازه کردن با دیدار خانه خدا و حرم رسول خدا صلی الله علیه و سلم به 15 رسیده. یک دختر 14 ساله خواهشش از پدرش بابا اگر من قبول شدم تو درسام منو ثبت نام عمری میکنید. اینها همه خبرهای خوشحال کننده است. اما آمار معاکسش هم ببینیم، سن اعتیادم به 7 سالگی رسیده. این آمارها رو میدیم از اون غافل نباشیم. سن رد و بدل فیلم های مبتذل و سیدی های نامشروع به 5 و 6 رسیده. دختر اول ابتدایی و پسر اول ابتدایی عامل پخششه و رد و بدلشه. ولی یک چیز دیگر بگویم، به اینم توجه بکنید که سن بی‌حجابی به 60 و 70 رسیده. چرا اینو گفتید؟ نگفتی 10 ساله؟ خب 5 ساله و 6 ساله که حجابی نداره. سن بی‌حجابی پیرزن مسلمان 60 سالشه هنوز حاضر نیست چادرشو بپوشه. تا چه اندازه علماتون رو باور میکنید؟ تکبیرهاتون خیلی عالیه، سقف مسجد رو میلرزونه، صلواتاتون خیلی آب داره، روح افزاست. اما اگر رهبرتون فتوایی رو صادر کرد، بزرگ قومتون، علمای ربانیتون،
گفتن مواد مخدر یک ارمغان استعماری است، فیلم‌های مبتذل هدیه استعماری است، اسلحه‌های فتاک و نابود کننده است. آیا گوش شنوا برای مردم مسلمان هستند که بگن توبه نصوح؟ یکی از متفکرین میگفت نیاز نیست که تلویزیون را وقتی خواننده زن میخواند یا برنامه‌های ماهواره مبتذل دارد پخش میکند به زمین بزنید، خرد بکنید. میگفت که فقط دکمه رو فشار بده، مثلی که خنجرت این انگشت که دکمه رو فشار میدی مثل یک خنجری که تو چشم اون رقاصه زن تو تلویزیون داری میزنید. ما باید تابع باشیم. احیای حرکت اسلامی، البته وقت خیلی محدوده، بعد از بزرگان صحبت کردنم خیلی سخته. قبل از اینکه مختصری درباره احیای حرکت اسلامی صحبت بکنم، این را بدانید که ما عزیز هم شدیم و در غم و شادی هم شریک شدیم با دو تا جمله که از ژرف‌های و اعماق دلمان برخاسته. فقط دو تا جمله اینطوری ما را بی طاقت کرده نسبت به هم دیگر و عاشق و معشوق کرده و در غم و شادی هم دیگر شریکمان کرده. فقط دو تا کلمه گفتیم، 1,200,000,000 نفر در آن واحد در شادی و غم و لبخند و اشک هم دیگر شریک شدن. اون دو تا کلمه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. مگر غیر از این دو تاست؟ اگر این دو تا کلمه نبود جناب شیخ از پاکستان بلند میشد بیاد اینجا. همین دو تا کلمه است که این همه محبت تولید کرده، این همه عظمت آفریده، این همه عزت آفریده. میخوایم همدیگر رو بو بکنیم، از همدیگر سیر نمیشویم. زمانی از همدیگر سیر میشویم که معانی و محتوای این دو تا کلمه در دلهای ما کم رنگ بشوند. دیگه تحمل تو صورت همدیگر نگاه کردن رو نداریم. قدر این دو تا کلمه را بدانیم. اون چیزی که قبلا هم همینجا خوندم، سرود علامه اقبال لاهوری رحمه الله، چین و عرب ہمارا ہندوستان ہمارا، مسلم ہی ہم وطن ہے سارا جهان ہمارا. نه تنها زندگان رو در کنار هم میگذاره و در شادی و غم هم شریک میکنه، بلکه با گفتن این دو تا کلمه، خوب دقت بکنید، مسلمانی که تو اون گوشه آفریقاست یا 1000 سال پیش فوت کرده، دستت بلند میکنید، از دلت بر نمیاد که برای خودت تنها دعا بکنید. تو دعاهامون چی میگیم؟ اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین. تو دعاهای خصوصیمون والمؤمنات الاحیا، همه زندگانی که کنار ما هستن و نمیبینیشون در اون گوشه آفریقا، در اون گوشه شرق آسیا، در اون گوشه آمریکا، در اون گوشه استرالیا. اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات. و حتی روز 17 بار در نماز میگوییم اهدنا الصراط المستقیم، برای همه دعا میکنیم. اگر بگی اللهم اهدنی
صیغه مفرد متکلم برای خود تنها به دل نمیچسبه. اگر مسلمانید باید بگی اهدنا. همه ما را، مسلمین و مسلمات. مسلمات کجا هستند؟ مسلمات اون طرف چادر شرم و حیا نشستند. اونها کارخانه های آدم سازی هستند. اونهایی هستند که رجال تربیت میکنند و با خونه های ایمانیشون و خداییشون و جهادیشون زمانی که باردارن و بچه به شکل جنین هست با خونشون تغذیه میکنن و وقتی که پا به دنیا میاد با شیر ایمانیشون اونها رو تغذیه میکنن. وقتی از شیر جدا شد با تقوا و تربیت ایمانیشون اونها رو تربیت میکنن. بعضی هدایا اونقدر نفیس و ارزشمنده نمیشه تشبیه به فرش های دستباف ابریشم کرد. اگر پدر و مادری یک فرزند عالم و مفید و دلسوز برای جامعه اسلامی هدیه بکند، این بزرگترین هدیه هست. خواهرای مسلمان، مادرای مسلمان، امت اسلامی و جامعه انسانی از شما هدایای ارزشمند می‌طلبد. پدرم، برادرم، فرزند صالح بهترین هدیه به امت اسلامی است و بهترین هدیه برای رسول الله صلی الله علیه و سلم در روز محشره. در روز محشره که پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند تزوجوا الولود الودود فانی مکاثر بکم الامم یوم القیامه. وقتی زن میگیرید، ازدواج میکنید، زنهایی که زیاد با مودتن و زیاد بچه دار میشن، نسلشون زیاده، اونها رو چه ازدواج بکنید که من افتخار میکنم به کثرت مؤمن و متدین امتم در روز قیامت. پس سروران عزیز، باید همه دست به دست هم تا ارزش ها را حفظ بکنیم و هدایتی که نصیبمون شده برای خود و فرزندانمون نگه بداریم. الله رب العزت و الجلال 2 تا پا داده. یک سوال، پا داده که شکم حمل بکنید؟ پا داده که فقط شکم رو حمل بکنید، این طرف و اون طرف ببره و چشم و گوش و عقل و همه رو در خدمت شکم قرار بده و هر جایی که شکم گفت اونو ببره؟ الله 2 تا پا داده که برای منافع خودت و برای منافع خواهر و برادر مسلمان و انسانت حرکت بکنید. الله 2 تا پا داده که عقل رو حمل بکنه و دل با محبت رو حمل بکنه و ببره این طرف اون طرف برای خدمت کردن و مهربانی کردن و ترحم کردن و همکاری کردن و همیاری و تعاون کردن. قدر پا رو باید دونست و هدف از پا رو باید فهمید. این انسان راه رفتن پرندگان را در آسمان از خود پرندگان بهتر یاد گرفته، راه رفتن ماهی ها رو در دریا از خود ماهی ها بهتر یاد گرفته، راه رفتن حیوانات در دامنهای کوه ها از خود حیوانات بهتر یاد گرفته، اما راه رفتن خودش را فراموش کرده، چون که از راه به دور شده، چون که از جایی که راه رفتن بهش نشون میده فاصله گرفته. هر کلمه قرآن و هر کلمه حدیث نبوی شریف راه رفتن و روش راه رفتن در 50 سال 60 سال عمر و زندگی را به من و شما می آموزد. خب ظاهرا که البته هنوز نگفتن وقت تمامه، ولی خب
من به همین قدر بسنده میکنم. حقیقتا ما حاضر بودیم که سهممون رو بدیم به مهمان ارزشمند و عزیزمون که واقعا نصیب شد دیدارشون و استماع کلام ربانیشون، ولی خب دوستان قبول نکردن، گفتن چند جمله مطالب انشاءالله در جلسه های دیگه. و این قاعده رو داشته باشید که انظر الی ما قال ولا تنظر الی من قال، نگاه کنید چی گفت، نگاه نکنید کی گفت، تا بتونید از همه استفاده ببرید. خودتون مرتبط به حق و کلام حق بدانید، مرتبط به افراد ندانید، چون افراد معلوم نیست فردا چه بشود. از همه شما التماس دعای خیر دارم و برای همه شما آرزوی موفقیت دارم. خداوند ما و شما و همه بزرگان ما و شما و همه خیرخواهان ما و شما را در هر کاری خاتمه به خیر بگرداند. موفق و مؤید و سربلند باشید. جزاکم الله خیر و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. تکبیر. از سخنان جذاب شیخ محمد صالح پردل